تیتر اول امشب واکنش‌ها به سومین و آخرین مناظره انتخابات ریاست جمهوری در ایران. اظهارات مبهم خاتمی و موسوی درباره مشارکت در انتخابات. خداحافظی نتانیاهو با کرسی نخست وزیری اسرائیل بعد از 12 سال. احتمالاً نفتالی بنت تا ساعتی دیگر نخست وزیر جدید این کشور خواهد شد. و شوک جهان ورزش از بیهوش شدن ناگهانی بازیکن تیم ملی دانمارک وسط بازی مقابل فنلاند. با اعلام بهبودی حال کریستیان اریکسن سومین روز بازی‌های یورو 2020 شروع شده. خبرنگارهای ورزشی ما در استادیوم ومبلی و مرکز لندن آماده باش هستند. به تیتر اول خوش اومدید. سلام و وقت بخیر. فقط 5 روز مونده به انتخابات ریاست جمهوری 1400. دیشب مناظره سوم و آخر نامزدها با تمرکز بر موضوع تحریم‌ها و اعتراضات آبان 98 برگزار شد. دولت روحانی در جواب به بعضی انتقادها گفته در آبان 98 گران شدن بنزین به امضای سران سه قوه و تایید رهبر رسیده و یک تصمیم کلان ملی و حاکمیتی بوده. همزمان با تحریم انتخابات از طرف بسیاری از فعالان سیاسی و مدنی، میرحسین موسوی در 11مین سال حصر خانگیش گفته در کنار کسانی می‌ایستیم که از انتخابات‌های مهندسی شده به جان آمدن، اما محمد خاتمی تلویحاً خواستار مشارکت مردم در این انتخابات شده. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران آخرین تحولات مربوط به انتخابات 1400 رو بررسی می‌کنیم. اما در آخرین مناظره انتخابات ریاست جمهوری هم که قرار بود به دغدغه‌های مردم بپردازن، نامزدها به سند رو کردن علیه هم پرداختن. عبدالناصر همتی که ازش توی 2 مناظره قبلی درباره لیست بدهکاران کلان بانک‌ها سوال کرده بودند، توی مناظره یک پاکت دست رئیسی داد و گفت این لیست بدهکارانه. رئیسی هم گفت همتی چرا اون وقت که وظیفش بود این فهرست رو نداد. همتی هم با انتقاد از حرفای رئیسی درباره اینترنت امن گفت اینجا کره شمالی نیست. اگر دنبال فیلتر کردن بیشتر اینترنت نیستید، چرا هر روز وزیر ارتباطات رو به دادگاه احضار می‌کنید؟ به جلیلی هم گفت چطور 200 کشور دنیا که عضو FATF هستن نمیدونن که اون چیه و فقط آقای جلیلی میدونه که به درد ما نمیخوره. سعید جلیلی تاکید کرد اجرای کنوانسیون‌ها به خودی خود فایده نداره و به همتی گفت شما نمیدونید که 39 بند از 41 بند FATF اجرا شده، اما اونها قبول نکردن و شما حتی از این ماجرا هم خبر ندارید. مهرعلیزاده با انتقاد از اجتماع انتخاباتی رئیسی در اهواز با وجود خطر کرونا گفت رئیسی با این وضع به جای اینکه سید محرومان باشه سید مرحومان میشه. او هم از رئیسی خواست که حالا که مهربون شده فیلترینگ ها رو هم برداره. علیرضا زاکانی هم در این مناظره بعد از اینکه ذکر خیری از پینوکیو کرد، سندی از نامه همتی به عنوان رئیس بانک مرکزی رو کرد که در اون درخواست شده بود قیمت بنزین و نفت گاز برای جبران کسری بودجه دولت افزایش پیدا کنه و با اشاره به حرفای همتی در انتقاد از افزایش اونها که به اعتراضات آبان 98 منجر شد گفت به مردم دروغ نگید. مهدی مهدوی آزاد، تحلیلگر سیاسی و روزنامه‌نگار آزاد، اینجا در استودیو با ماست. آقای مهدوی آزاد، فضا چطوره؟ 5 روز بیشتر نمونده، آخرین مناظره هم انجام شد، کجا ایستادن الان؟ بله ببینید، بعد از اینکه آقای خامنه‌ای گفت نامزدها راجع به سیاست خارجی و اینترنت نمیتونن حرف بزنن، ما یه مناظره کنترل شده داشتیم. 9 ساعت حرف زدن، نه راجع به سپاه یک کلمه صحبت شد، نه بسیج، نه سیاست خارجی، نه حتی تحریم به اون معنا یا برجام به اون معنا، راجع به اون البته صحبت شد. محصول در واقع نهایی این ماجرا یه مناظره بود که در واقع توی زبان خارجی بهش میگید پروپاگاندا، توی فقه اسلامی بهش میگید تدلیس، تو زبان عامیانه میگید رنگ کردن گنجشک جای قناری. در واقع راجع به بحران‌های صحبت کردید که اصلا دلایل اصلیش رو بحث نکردید. احتمالاً در مورد به خاطر همینه فضا میبینید کاملا راکت. اگر بیانیه آقای موسوی، بیانیه آقای کروبی رو نگاه بکنید، میبینید در جبهه اصلاح طلبان هیچ فرقی ایجاد نشده. همچنان یه چند نفری میگن بریم، بقیه میگن نریم. و اگر در جبهه اصولگرایان نگاه بکنید و سرمقاله کیهان رو بگیرید مسند، یک کمکی اونها نگران شدن در موردی که بین اصولگرایان کمی رقابت باشه. در غیر این صورت فضا همونطور هست که 2 هفته پیش بود. ممنونم از شما مهدی مهدوی آزاد اینجا در استودیو با ما. اما در زیر ذره امشب آیا امکان داره در یک مناظره تلویزیونی کسی اسلحه بکشه و طرف دیگر مناظره رو با گلوله از پا در بیاره؟ قاعده و قانون یک مناظره تلویزیونی رو چه کسی معین میکنه؟ مناظره تلویزیونی در ایران به چه تاریخی برمیگرده؟ امشب تاریخ مناظره در جمهوری اسلامی رو زیر ذره میبریم.
بعد از مناظره اول انتخابات 1400 عکس‌های مشابه با این خیلی دست به دست می‌شد. شوخی با محسن رضایی که همیشه می‌خواسته رئیس جمهور بشه و هیچ وقت نمیشه. جالبه بدونید در اولین مناظره‌های تلویزیونی در جمهوری اسلامی باز هم محسن رضایی حضور داشته. در واقع شاید تاریخ اولین مناظره‌های سیاسی تلویزیونی بعد از انقلاب برمیگرده به سال 58. بهار 58 مناظره اقتصادی بابک زهرایی از اعضای حزب کارگران سوسیالیست ایران و ابوالحسن بنی صدر که اون موقع عضو شورای انقلاب بود. رشته مناظره‌ای که با مخالفت قطب‌زاده رئیس وقت تلویزیون ملی متوقف شد. مناظره مهم دیگه درباره درگیری سپاه پاسداران با ستاد خلق ترکمن بود. درگیری مسلحانه‌ای که ده‌ها کشته به جا گذاشته بود. بحثی که به گفته رئیس جمهوری وقت بنی صدر بی سابقه بود، چرا که رئیس جمهوری در بحثی آزاد حاضر شده که طرف دیگر بحث بر علیه دولت اقدام مسلحانه کرده. در این مناظره محسن رضایی به نمایندگی از سپاه حاضر بود. شما سپاه پاسداران را متهم می‌کنید که با فئودالا در رابطه است. سپاه پاسداران اگر چنین بود که آمریکا از اون وحشتی نداشت و ما امیدواریم که مردم قضاوت همیشگی خودشان را خواهند کرد. کشور همچنان اوایل انقلاب ناآرام و فضا نسبتاً آزادتر بود. بنی صدر در فروردین سال 60 اعلام کرده که در نظر داره گفتگویی رو بین نیروهای سیاسی کشور ترتیب بده. بعد از پیشنهاد بنی صدر تلویزیون هم گفت که قصد همین کار رو داره. واکنشی که هدف اون احتمالاً گرفتن ابتکار عمل از بنی صدر بود. جلسه تشکیل و قرار بر این میشه که همه گروه‌های سیاسی در این مناظره ها نمایندگی داشته باشند. سازمان فداییان خلق اکثریت، دفتر ریاست جمهوری، حزب توده، مسلمانان مبارز، جاما، جبهه ملی، سازمان مجاهدین و حزب جمهوری اسلامی. نماینده سازمان مجاهدین در مورد حضور مجاهدین در مناظره ها گفته بود از کجا معلوم اگر مسعود رجبی توی این بحث شرکت کنه یکی از پاسداران حاضر در مناظره اسلحه نکشه و او رو ترور نکنه. میدونید که همون موقع ها نیروهای وابسته به حاکمیت به جلسات سازمان مجاهدین حمله میکردند و تلاش برای سرکوب نیروهای چپ شروع شده بود. مناظره ها بالاخره در غیاب بسیاری از نیروهای سیاسی با حضور حزب توده، حزب جمهوری اسلامی، مسلمانان مبارز و سازمان فداییان خلق اکثریت در تلویزیون ضبط شد. سال 65 جلسه از این بحث‌های آزاد ضبط شد که جلسه سوم و پنجمش هیچ وقت از تلویزیون پخش نشد. من دو سه نمونه دیگه از همین نمونه‌های در مورد پاکسازی فقط ذکر بکنم. ما یه نفر الان داریم توی ایزه، یکی از هوادارهای سازمان ماست که این اونجا پاکسازی شده در حالی که در جبهه جنگ چند ماه پیش گرفتنش و الان توی زندان عراق داره شکنجه میشه، تو زندان‌های صدام. کسی که تو زندان‌های صدام داره شکنجه میشه اینجا پاکسازیش کردن به جرم مقابله با جمهوری اسلامی. اگر این داشته مقابله میکرده با جمهوری اسلامی اونجا، پس حتما عراق به نفع جمهوری اسلامی داشته کار میکرده. سرکوب و اعدام نیروهای چپ شدت گرفت. بنی صدر برکنار شد، بهشتی ترور شد، فتاپور و نگهدار از ایران خارج شدند، تبری و کیانوری به زندان افتادند و در واقع بحث آزاد در تلویزیون ایران تعطیل و حذف دگراندیشان شروع شد. سال 84 اما مناظره در سطح معاونان رئیس جمهوری به تلویزیون برگشت. فضا یک دستره و خبری از گوناگونی گروه‌های سیاسی و مخالفان حکومت نیست. مناظره بین معاونان احمدی نژاد و معاونان هاشمی رفسنجانی برگزار میشه. انتخاباتی که منجر به پیروزی احمدی نژاد شد. این نمودار پشت سر من میزان مشارکت مردم رو در انتخابات پرحاشیه سال 88 طبق آمار رسمی نشون میده. میبینید که از همه سالها بیشتر. سال 88 اولین و تا امروز آخرین باری هم بود که مناظره های انتخاباتی رو در رو 2 نفر زنده و در سطح کاندیداهای اصلی از صدا و سیما پخش شد. چرا دیوان حساب محاسبات میگه 1 میلیارد دلار گم شده؟ شما میفرمایید اشتباه شده، اونا دوباره میگن نه 1 میلیارد دلار گم شده. چرا میگن 300 میلیارد تومان شهرداری تهران حضرت علی که بودی، این آقایی که شهر داره چند بار خواسته بیام بررسی کنن. کمیسیون، من که مجلسی بودم، کمیسیون مربوطم 2 مرتبه میگه ما تصویب کردیم بریم تحقیق و تفحص کنیم، صحن مجلس جلوش گرفته. خب مجلس که 2000 نفر شورای نگهبان ازش حذف میکنه، نتیجهش همین میشه. مناظره هایی که در اون چهره‌های سیاسی نظام حالا یکدیگر رو بانی مشکلات مردم میدونستن و خواه ناخواه برای اولین بار انتقاد از فساد و ساختار حکومت جمهوری اسلامی در برابر چشم میلیون‌ها بیننده مطرح شد و به اصطلاح پرده
برافتاد. انتخاباتی که نتیجه اون برای خیلی ها نشان از تقلبی آشکار بود و بزرگترین اعتراضات مردمی در ایران رو تا اون موقع رقم زد. مناظره ها به هیجان انتخابات و التهاب فضا افزوده بودند و هزاران نفر در جریان اعتراضات دستگیر، زندانی، کشته و زخمی شدند. اگر در مناظرات 88 فضای دو قطبی اصلاح طلب اصولگرا بر التهاب سیاسی دامن زد، صدا و سیما ثابت کرد در مناظره‌های 92 به دنبال فضای خنثی‌تر، برنامه‌ریزی شده‌تر و کم‌تنش‌تره. مناظره کننده ها نه 3 نفر که 8 نفر بودند. تجربه 88 تعداد زیاد افراد و زمان گسسته محدود خود به خود هیجان بحث رو از بین می‌برد. مناظره در واقع سوال و جوابی بین مجری و کاندیداها بود، سوالاتی که حتی صدای کاندیداها رو هم نسبت به شیوه مناظره ها درآورد. ولی واقعا برگزاری تست میگه ما در چه کنکوری، در چه آزمونی میخوایم شرکت بکنیم که چرا تست شما میگید یا باید بگید آره یا خیر یا نظر. من اجازه بدید چی بگم نظر بشه در دو مناظره بعدی. آقای حیدری این در شأن میله مردم ماسن 8 عزیز که اینجا نشسته. آقای حیدری شما یعنی ولی تا الان هم همش دنبالی میگشتم که این به کجا میخواد برسه. بله. خب این حرفای تکراری، این که به این صورت عجله جویده 1 دقیقه 2 دقیقه 3 دقیقه هم مردم الان دارن بهشون آسیب وارد میشه، هم این 8 نفر داره توهین میشه. برنامه رو نمیتونن 8 سوال مطرح. مناظره سال 96 هم تفاوت چندانی با سال 92 نداشت. 6 نفر و 3 مناظره، سوال و جواب به قید قرعه. مجری هم مثل سال 92 و البته امسال دوباره مرتضی حیدری. دی 96، آبان 98، ساقط شدن هواپیمای اوکراینی، سرکوب‌های گسترده، فساد ساختاری، مشکلات اقتصادی کمرشکن باعث شده حتی در پیشبینی آمارهای داخلی هم میزان مشارکت امسال پایین‌تر از همیشه باشه. آمار ایسپا هم نشون میده از هر 10 نفر فقط 3 نفر مناظره اول رو دیدن، آماری که از افراد بالای 18 سال جمع‌آوری شده. با توجه به رد صلاحیت‌ها، شباهت مناظرات امسال صدا سیما با مناظرات دوره‌های 92 و 96 و فراخوان گسترده برای تحریم انتخابات به نظر نمیرسه مناظرات انتخاباتی امسال کمک قابل توجهی به میزان مشارکت بکنه. تاریخ مناظرات در جمهوری اسلامی قاب کوچک همان تاریخ حذف دیدگاه‌های متفاوته، حذف نیروهای سیاسی دگراندیش و در واقع حذف تدریجی مردم در جمهوری اسلامی، حذف به سود حاکمیتی که انگار دیگه نیازی به عنوان جمهوری و رأی مردم هم نداره. همین الان کنست یا پارلمان اسرائیل قراره برای تشکیل دولت جدید این کشور رأیگیری کنه. اگر دولت ائتلافی موفق به کسب آرای لازم بشه، سوگند یاد میکنه و نفتالی بنت نخست وزیر بعدی اسرائیل خواهد بود. به این ترتیب 12 سال زمامداری بنیامین نتانیاهو به عنوان نخست وزیر اسرائیل به پایان میرسه. اشکان صفایی همکارم از مقابل پارلمان اسرائیل یا کنست با ماست. اشکان، پشت سر تو چه داره میگذره؟ چقدر این احتمال وجود داره که نخست وزیری جدید در ساعت‌های پیش رو اسرائیل به خودش ببینه؟ بله خب اتفاقی که الان داره در کنست میفته این هست که بعد از اینکه نتانیاهو و نفتالی بنت سخنرانی کردن و یائیر لاپید به خاطر اینکه توی کنست سر و صدا کردن و نذاشتن سخنرانی کنه، سخنرانی خودش رو لغو کرد، الان هر کدوم از احزاب مختلف رهبرانشون میان، هر کدوم 9 دقیقه وقت دارن که سخنرانی کنن. هنوز این سخنرانی ها ادامه داره. به نظر میاد حدوداً نیم ساعت 40 دقیقه دیگه سخنرانی ها تموم بشه. بعد از اون اول رأی گیری میشه برای اینکه رئیس جدید کنست انتخاب بشه. رئیس جدید کنست میکی لوی خواهد بود. بعد از اون هم در واقع دولت، وزرای جدید ائتلاف خواهند اومد و رأی اعتماد رو از کنست خواهند گرفت. باید بگم که در سخنرانی نتانیاهو و بنت هر دوشون بارها به ایران اشاره کردن. بنت گفت که مخالف است با برگشت آمریکا به برجام و این به گفته او به یکی از تاریک‌ترین دولت‌های جهان مشروعیت میده. نتانیاهو در برابر گفت که اینکه بنت در برابر ایران سخت صحبت میکنه منو بیشتر نگران میکنه، چون که به گفته او بنت یه جور حرف میزنه و خلافش عمل میکنه. ممنونم از تو اشکان صفایی، خبرنگار ما از روبروی کنست یا پارلمان اسرائیل. تصاویر زنده رو هم از داخل صحن مجلس اسرائیل میدیدید که تا همین لحظاتی پیش منصور عباس داشت صحبت میکرد که نماینده اتحاد عرب هستش که دولت آقای بنت احتیاج خواهد داشت به ائتلاف با این گروه. همونطور که میبینید جلسه رأیگیری همچنان ادامه داره و هر لحظه احتمال داره که نخست وزیر بعدی اسرائیل مشخص بشه.
خب از اورشلیم بریم به همینجا در بریتانیا. نشست 3 روزه سران گروه 7 در انگلستان ساعتی پیش به پایان رسید. دستور کار نشست امروز رهبران این گروه تبادل نظر و ارائه برنامه‌هایی در مورد تغییرات اقلیمی بود. رهبران این گروه دیروز هم طرحی برای رقابت و مقابله با افزایش نفوذ جهانی چین ارائه کردند. همزمان امروز در قصر وینزور در 40 کیلومتری اینجا در لندن ملکه الیزابت با جو بایدن دیدار خواهد کرد. بردیا افشین همکارم از کورنوال و بهار خدابنده همکار دیگرم از مقابل قلعه وینزور با ماست. با بردیا افشین شروع میکنم. از تازه ترین ها بگو که چه گذشت در جلسه امروز. جو بایدن در پایان این نشست در کنفرانس مطبوعاتی حاضر شد و این نشست 3 روزه رو سازنده برای گروه 7 خوند و البته نشستی غیر معمول و تاکید کرد که واقعا نشستی متفاوت بود با دست کم اون چیزی که در سالهای پیش در سالهای اخیر رخ داده بود و یکی از خود تفاوت‌ها رو خود حضور جو بایدن رقم زده بود، چیزی که میزبان این نشست بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا در واقع نفس عمیق کشیدن در هوای تازه خونده بود. باید گفتش که جو بایدن این پیغام رو داده که آمریکا برگشته، آمریکا برخلاف دوران ریاست جمهوری دونالد ترامپ قائل به اتحادها و ائتلافها و در این اتحادها و ائتلافها نقشی اتفاقا شکل دهنده و جهت دهنده خواهد داشت و به نظر میسه در مسائلی که اینجا مطرح شده آمریکا نقشی رهبری کننده داشته. تغییرات اقلیمی و مسائل مهار کووید 19 و همچنین در تقابل اقتصادی با چین و همچنین به چالش کشیدن مسائل حقوق بشری چین. ممنونم از تو. همونطور که بردیا هم اشاره کرد امروز ملکه الیزابت و جو بایدن با هم دیدار کردن. هیچ کس نمیتونه ادعا کنه که من 13 تا رئیس جمهوری آمریکا رو در دوران خدمتشون از نزدیک دیدم و باهاشون چای خوردم و گپ زدم به غیر از یک نفر، ملکه الیزابت دوم. امروز ملکه الیزابت با 95 سال سن و چیزی حدود 7 دهه سلطنت با 13مین رئیس جمهور آمریکا دیدار کرد. جو بایدن و جیل بایدن بانوی اول آمریکا امروز در قلعه وینزور به ملاقات ملکه رفتن. ملکه الیزابت چند ماه دیگه 70 سالگی سلطنتش رو جشن میگیره. تومار دیدارهای او با ساکنان کاخ سفید و حواشی او کم نیست. از اولین دیدارش با هری ترومن در سال 1951 یعنی 1 سال قبل از سلطنتش و زمانی که فقط 25 سالش بود تا همین حالا و ملاقاتش با جو بایدن. بالاخره 70 سال با ساکنان یک خونه رفت آمد داشته باشید، حرف و حدیث هم پیش میاد. همونطور که میبینید از ترومن گرفته تا کندی، کارتر، ریگان، بوش پدر و بوش پسر و کلینتون و غیره همه با ملکه الیزابت دیدار داشتن. طبعا تمام این ملاقات ها هم همیشه طبق آداب و رسوم و پروتکل های مرسوم دربار بریتانیا پیش نرفتن. مثلا سال 2018 دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا در دیدار با ملکه تو همین کاخ وینزور برخلاف انتظارها نه تنها جلوی ملکه تعظیم نکرد بلکه جلوش وایستاد و راهش رو بست. To this blessed plot, this earth, this realm, this England, to the Queen. یا در دیدار باراک و میشل اوباما همونطور که دیدید با ملکه در سال 2011 اوباما در ضیافت شام رسمی دربار در حالی که همه به احترام سرود ملی ایستاده و ساکت بودن به سخنرانیش ادامه داد. این 13 رئیس جمهور آمریکا تقریباً تمام رؤسای جمهور آمریکا در تاریخ 7 دهه گذشتن بجز یکی یعنی لیندون جانسون، رکوردی عجیب در مناسبات بین‌الملل. بریم به قلعه وینزور در 40 کیلومتری لندن. بهار خدابنده هم از اونجا با ماست. بهار، اشاره کردیم که ملکه بریتانیا با 13 رئیس جمهور گذشته آمریکا به جز لیندون جانسون ملاقات کرده. چقدر ملاقات امروز او با جو بایدن حائز اهمیته؟ فرداد اولین سفر بین المللی جو بایدن به عنوان رئیس جمهور آمریکا و اولین دیدار تک به تک ملکه الیزابت از دوره همهگیری و البته بعد از درگذشت همسرش امروز اینجا پشت سر من توی این ساختمانی که بخشی از قصری هستش که قصر وینزور نام داره اتفاق میفته. میدونیم که جو بایدن با هواپیما از شهر کورنوال خارج شده، الان نشسته در شهر وینزور هواپیماش و قرار هست که با هلیکوپتر وارد این ساختمان تو همین چند دقیقه آینده
آینده بشه. این دو نفر همدیگر رو قبلا هم دیدن، روز جمعه طی نشست گروه 7 با همدیگه ملاقاتی داشتن، منتها در شرایط بسیار رسمی و البته با حضور سایر سران گروه 7. این دیداری که اینجا امروز اتفاق میفته اما فضای دیگری خواهد داشت، فضای دوستانه تر و صمیمانه تری قراره که اتفاق بیفته. هرچند رسم و رسوم هایی که خودت هم الان به چند تاشون اشاره کردی هم در این مراسم اتفاق میفته، مثل همین جلوی گارد تشریفاتی سلطنتی رفتن که قرار هست که سرود ملی آمریکا هم نواخته بشه و بعد از اون البته به صرف چای که قرار هست که گفتگوهای صمیمانه رو در اون نشست شاهدش باشیم. در ساعات آینده میتونیم ببینیم که در این گفتگوها دقیقاً چه مکالماتی برقرار شده. ممنونم از تو بهاره خدابنده، همکارم از روبروی کاخ وینزور در غرب لندن و همکار دیگرم بردیا افشین که از کورنوال به ما پیوسته بود. اما در خبری در دنیای ورزش، یک روز بعد از بیهوش شدن ناگهانی کریستین اریکسن بازیکن تیم ملی دانمارک در بازی مقابل فنلاند، امروز روز سوم مسابقات جام ملت‌های اروپا است و دقایق پیش تیم انگلیس اینجا در لندن موفق شد 1-0 کرواسی رو شکست بده. اما یه نگاهی بکنیم که چرا بازی‌هایی که در سال 2021 شروع شده اسمش یورو 2020. مسابقات امسال قرار بود پارسال برگزار بشه که به دلیل شیوع کرونا با 1 سال تأخیر و از 21 خرداد شروع شده و تا 20 تیر یعنی حدوداً 4 هفته دیگه ادامه داره. اما اسم مسابقات رو همچنان یورو 2020 باقی گذاشتن. 24 کشور اروپایی در مسابقات امسال حضور دارن، مسابقاتی که برای خیلی ها از جام جهانی فوتبال هم هیجان و حساسیت بالاتری داره. این 24 تیم در 6 گروه 4 تیمی بازی میکنن. انگلیس در گروه دی، در گروه اف هم که کارشناسان به اون اسم گروه مرگ رو دادن، پس فردا آلمان و فرانسه در مونیخ با هم بازی میکنن. برای اولین بار مسابقات امسال جام ملت‌های اروپا نه در یک کشور که در 11 کشور برگزار میشه، از باکو در آذربایجان تا اینجا در لندن. همکارانم رضا محدث و احسان اکبری امروز به 2 نقطه متفاوت شهر رفتند. رضا از میدان ترافالگار در مرکز لندن و احسان از مقابل استادیوم ومبلی لندن که بازی امروز هم در همونجا برگزار شد و اتفاقاً هر دو نیمه نهایی و فینال مسابقات هم در همین استادیوم ومبلی برگزار خواهد شد. با احسان شروع می‌کنم. در ومبلی روز خوشی بود برای انگلیسی‌ها. برگشت. این شعاریه که سالهاست هواداری تیم ملی انگلیس میدن، همین الان هم که من دارم صحبت میکنم باز دارن این شعار رو میخونن. یه شعاریه که از سال 96 فکر میکنم خونده شده و اشاره داره این که اینجا خانه فوتبال، جام اینجا میاد و جام اینجا میمونه. امسال قراره دور نهایی یورو هم اینجا برگزار بشه. تیم ملی انگلستان یه تیم پرستاره است این دوره و امیدواره به قهرمانی. هوادارش هم خیلی امیدوارن به قهرمانی. ارزشمندترین تیم مسابقات تیم ملی انگلیس میزبان دور نهایی هم است. خیلی امیدوارن که هری کین، فیل فودن و مارکوس رشفورد ستاره تیم ملی انگلیس جام رو بالای سر ببرن. جو خیلی خوبی هم امروز اینجا بود. 22500 تا تماشاگر بود. اما بهت بگم که اکثرشون واکسن کرونا دو تا دوز زده بودن، تست کروناشون منفی بود، اما خبری از فاصله گذاری نبود. چند دقیقه پیش پشت سر من خیلی جمعیت شلوغی بود بدون فاصله گذاری. امیدواریم که به خیر بگذره همین چیز. همکارم رضا محدثم مرکز شهر لندن بود، بریم اون ببینیم رضا چه خبر بوده پیش اون. احسان سلام، فرداد سلام. اینجا هم چند دقیقه پیش قلقله‌ای بود، محلی که محل تجمع هواداران تیم ملی فوتبال انگلستان بود یا فنزون تیم ملی انگلستان در مرکز شهر لندن. 750 نفر اجازه داشتن، اونهایی که 2 دوز واکسن رو زده بودن یا تست منفی کووید 19 رو دم در ورودی ارائه میدادن تا وارد شدن. قلقله‌ای بود اینجا، هم اینور هم اون طرف میدان که از گوشه‌ای میتونستن تلویزیون رو ببینن و نشسته بودن در خیابان. اما نکته مهم، چیزی که روز سوم مسابقات رو کاملا تحت تاثیر قرار داده بود، خبر و اتفاقی بود که دیروز فردا در بازی تیم‌های ملی فوتبال دانمارک و فنلاند افتاد. اون اتفاق کم نظیر در مسابقه فوتبال کریستین اریکسون به ناگهان زمین افتاد. آخرین خبرها اینه که به هر حال ساعتی پیش فدراسیون فوتبال یا اتحادیه فوتبال دانمارک اعلام کرد که حال این بازیکن خوبه، اون در بیمارستان برای آزمایشات بیشتر. نکته دیگه این که مربی کاسپر یولماند و پزشک تیم در محلی تجمع خبرنگاران امروز حاضر شدن، گفتن که وقتی از پزشک تیم پرسید که چه اتفاقی افتاده، گفتش که اریکسون از بین ما رفته بود، به خاطر همین مجبور شدیم که احیا بکنیم. حال اون خوبه. حتی به شوخی به مربی تیم هم گفته نگران بازیکنام، دوست دارم به ترکیب برگردم اما دوست دارم در مسابقه بعدی توی زمین باشم. فردا اولین تمرین تیم ملی دانمارک قرار برگزار بشه تا اینکه ببینیم سرنوشت این تیم چه خواهد شد. بازی بعدی این تیم حساس مقابل
فوتبال تیم بلژیک. تمام خبرهای امروز پیرامون اریکسون بود. ممنونم از تو رضا مهندس در میدان ترافالگار لندن و احسان اکبری همکار دیگرم از استادیوم ویمبلدون لندن. واقعا صحنه تکان دهنده ومبلی لندن ببخشید، واقعا صحنه تکان دهنده بود آنچه که دیروز در زمین فوتبال اتفاق افتاد. درسته که خود من خیلی اهل فوتبال نیستم و تیم ها و بازیکن ها رو همونطور که الان دیدید استادیوم ها رو هم خیلی خوب نمیشناسم، اما با دیدن تصاویر مسابقه دیشب و شوک و نگرانی بازیکن ها و طرفدارای هر دو تیم برای کریستیان اریکسن و واکنش ها در شبکه‌های اجتماعی میفهمم که چرا خیلی ها عاشق فوتبالن و اون رو بیشتر از یک مسابقه ورزشی میدونن. ممنون از همراهیتون با تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی بدرود.